تو دیگر به پیشوازم دمی در نمی برایی. تو دیگر به لهجه خود بری من نمی سرایی. پسری عزیزم آمد، پسری غزل نویسم آمد. تو دیگر نمی توانی که میان پیرزنها زی من افتخار سازی به 1001 تمنا. پسری عزیزم آمد، پسری غزل نویسم آمد. تو دیگر فرار کردی به جهان سرد و خاموش. تو دیگر نمی کشایی به نبیرگان تاغوش. که دهی دعای اقبال که ببخشی نیروی پر و بال. زی کنار خاک بودی به کنار خاک رفتی. زی ده مزار بودی به مزار پاک رفتی. شدی یادی جاویدانی به مدار بی مدار زندگانی. چو به خانه ات در آیم همه بوی درد آید. دلی من به درد آید زی خروج درد هاید. چو شنوم فیغان شبهات زی به هم فشرده لبهات. چو به یاد آورم من همه آن عذاب جانت. تب و سوز استخوانت، فلج اجل فشانت. قلمم فلج شود زود همه هستیم کند دود. زی تفاف کلبه تو دل من زی هم بریزد. به همه جهان ستیزد پسری غزل نویسد. که کجاست مادری من، که کجاست مادری دلاوری من. پسری غزل نویسد اکنون غزلی عذاب بگوید. غزلی اگر بگوید غزلی تو را بگوید. که کجاست مادری من، که کجاست مادری دلاوری من. تو کجایی مادری جان پسی در نمی برایی. و دیگر به شیوه خود بری من نمی سرایی. پسری عزیزم آمد، پسری غزل نویسم آمد. ای وطن جان من، خار تو بستان من. به تو کجا نوبهار قطره باران من. ای وطن جان من، صبح فروزان من. هر در و دیوار تو قصر و سرابان من. در نزد پایه تو سوگند میکنم یار. زحمت کشیده امروز ای ملک کرده آباد. صلح و ثبات پرچم، بخت و نشاط پرچم. پرچم جاویدان باش، پرچم پرفشان باش. سرخ و سفید و سبز است پیراهنی تو زیباست. رخشنده هفت اختر تاج از زرین والاست. صلح و ثبات پرچم، بخت و نشاط پرچم. پرچم جاویدان باش، پرچم پرفشان باش. خلق جهان همه یک دل و یک جان بود. داخل یک خاندان مثل یک انسان بود. ما پسر و دختر یک پدر و مادریم. میوه شیرین یک باغ ثمر آوریم. خلق جهان همه یک دل و یک جان بود. داخل یک خاندان مثل یک انسان بود. ای پرچم امید تا پرفشان تویی. در آسمان بخت رنگین نما تویی. سرخی تو سرخی رو بود. رو سرخی ابد زین آب رو دهد. رنگی سفید تو بختی سفید ماست. راهی سفید ما رمزی امید ماست. ما با تو تا قله مراد. ما را چون رهنما هفت اختری تو بود. ای پرچم امید، ای سبز چون چمن. از رنگ سبزی توست سرسبزی وطن. هر باد که از سوی بهارا به من آید. با بوی گل و مشک و نسیم و سمن آید. بر هر زن و هر مرد کجا بروزد آن باد. بوی مگر آن باد همه از خوتن آید. نه نه ز خوتن باد چنین خشک نوزد هیچ. کان باد همه از بر معشوق من آید.
مکان صلح و وحدت، ای درگه صداقت، درهای تو گشاده بر دوستی و رفاقت. خوش روز می نمایی، پیروز می نمایی، با کو دشت صحرا گلریز می نمایی. با مادرت دیگر شد، خلقت بالا بسر شد، با امام علی رحمان هر جا ساید زفر شد. یگانه ای برایم ای دیار تاجیکان، آزاد و شاد باشی ملک اصیل سامان. ای پیشوا مرد خداداد، بکردی از سری نو کشور آباد. همه احسن همه خوانیم تحسین، به آن فرزانه مادر که تو را زاد. پی حفظ وطن از خواب ماندی، گهی از دیده جوی اشک راندی. بسد از مو تلاش و زحمتی بیش، وطن را بر ره وحدت رساندی. خدا خندید بر رویت امان باش، سرافراز آدمی روی جهان باش. مگو زنهار که روزی پیر گشتم، همیشه پیشوای تاجیکان باش. بله بله اسماعیل سامان تو هستی، شکوه بخت نورافشان تو هستی. مبارک جشن استقلال و وحدت، به قلب تاجیکستان جان تو هستی.